دوستان سلام. تو این ویدیو قرار روغن موتور خودرویی که موتور X37 روش هستش 405 پارس سمن با موتور X37 رو تعویض کنیم و تمامی نکات ریز و درشتی که مربوط به نحوه تعویض روغن موتور این نوع موتور هستش با هم دیگه بدونیم. اولین نکته که باید بدونید اینه که این موتور و یا هر موتور دیگه بهترین حالت و زمان تعویض روغن اون مربوط به زمانی که موتور داغ هستش. بنابراین حتما موتور باید داغ باشه، چرا که اولا جرم ها نشست نداره در کارتر، دوما جرم زدایی بهتری انجام میشه و سوما تخلیه به درستی و کاملتر صورت میگیره. ما گذاشتیم این موتور داغ بشه و حالا با هم دیگه مراحل دونه دونه انجام میدیم. قبل از هر چیز ما پیچ تخلیه رو باز میکنیم. پیچ تخلیه در این ناحیه قرار داره و دو نوع آچار میخوره. خب شما یا میتونید با بوکس 21 بازش کنید یا با وقوع آلت. از موقعی که روغن رو تخلیه میکنید سعی کنید یک ظرف زیر اون قرار بدید، بدونید آیا خودروی شما روغن کم کرده یا نه که بعد برید به دلایل اون بپردازید. ببینید این ظرفی هم که من گذاشتم برای اینکه روغن رو اندازه‌اش بگیره. باید دقت کنید که بذارید روغن موتور تا آخرین قطره تخلیه بشه. تا زمانی که این روغن به صورت کامل تخلیه بشه، قبل از بستن پیچ تخلیه سعی کنید پیچ تخلیه رو بعد از که باز کردید کاملا پاک کنید با یک پارچه. از واشر مسی استفاده کنید، واشری که هم روش هست و اگر خودش واشر داشت دقت کنید و در صورت نیاز تعویضش کنید اگر دچار مچاله شدگی باشه. بعد از اینکه واشر رو قرار دادیم، نکته که باید خدمتتون عرض کنم برای محافظت از رزوهای پیچ و همچنین قلاویز داخل ته کارتر ما باید مقدار تفلون یا نخ نسوس در اطراف پیچ کنار واشر بتابونیم. برای محافظت ضروری نیست ولی بهتره که این کار رو انجام بدیم. ببینید من با دست چند تا رزوه تا جایی که حالا توان دستم یاری کنه میبندم. بعد شروع میکنم حالا با آله مقداری سفتش میکنم. ببینید بعد هم با برد اونو سفت. خب بعد از بستن پیچ تخلیه روغن میایم سراغ فیلتر روغن. برای اینکه دسترسی بهتری داشته باشیم به فیلتر روغن که این قسمت قرار داره، اول باید هواکش رو جنت هواکش رو باز کنیم. دو تا خارد اینجا بازش میکنیم، دو تا پیچ و یه پیچ هم اینجا. این هم شیلنگ بخار روغن هم در میاریم. راحتی مجموعه هواکش رو در. و اما فیلتر روغن، برای تعویض فیلتر روغن ما باید از در واقع آچار مخصوص فیلتر روغن، انبار مخصوص فیلتر روغن استفاده کنیم. فیلتر روغن همینجوری که میبینید این در واقع قطعه نارنجی رنگ، حالا رنگ‌های متفاوت داره فیلتر روغن، اینجا نارنجی رنگ این قسمت اونو توی در واقع این انبار رو دور فیلتر روغن قفل میکنیم و به سمت خلاف عقربه ساعت در واقع میچرخونیم یا بازش میکنیم. ببینید به این شکل باز میشه. نکته‌ای که هست زمانی که شما فیلتر روغن باز میکنید یه تیکه پارچه زیر اون قرار بدید، باعث در واقع ریختن روغن در سینی موتور یا حالا اون جایی که روغن رو دارید عوض میکنید، حیاط هست، مغازه یا هر جایی که هست، نریزه. خب اینم فیلتر روغن موتور. بعد از اینکه فیلتر روغن در آوردید، محل نشستن فیلتر روغن رو با همون دستمال میتونید بکشید و تمیز کنید. این کار هم باعث از بین رفتن
ذرات ریز اگه کثیفی چیزی باشه میشه، هم دقت میکنید که چیزی گیر نداشته باشه روی بین فیلتر روغن و محل نشستن. بعد از اینکه فیلتر روغن رو باز کردیم، فیلتر روغن جدید رو دور این واشر پلاستیکی یک مقدار روغن میریزید که هم درست بسته بشه، هم واشر نچسبه محل نشیمنگاه فیلتر روغن و باعث در واقع دفرمه اون نشه، و از طرفی ممکنه در صورت این کار در زمان دوباره باز کردن فیلتر روغن به قدری صفر بشه که تعمیرکار، سرویس کار بعدی یا دفعه بعد که خودتون میخواین تعویض کنین نتونه اونو باز کنید. خب شروع میکنیم با دست بستن فیلتر روغن جدید. بعد از اینکه چند ریزه با دست بستیم، با انبار مخصوص فیلتر روغن اونو صفر میکنیم. بعد از بستن فیلتر روغن، فیلتر هوای خودرو رو بررسی میکنیم و در صورت نیاز تعویض میکنیم. دقت کنید فیلتر روغن موتور باید با هر سرویس روغن عوض بشه. چند تا دلیل داره. اولا اینکه مقداری از روغن قبلی درون فیلتر هستش. دوما این فیلتر کارش در واقع جلوگیری از ورود جرم از کارتر به داخل موتور هستش و قطعا درون فیلتر قبلی جرم هستش و باید تعویض بشه. فیلتر هوا اما نه، بسته به آب و هوا و در واقع میزان گرد و خاکی که در هوا وجود داره در واقع زمان تعویضش رو تعیین میکنه. ما بررسی میکنیم و در صورت نیاز تعویض میکنیم و در صورتی که نیاز نباشه میبندیمش. باد گرفتن به فیلتر هوا نه تنها اونو تمیز نمیکنه، بلکه گرد و خاکی که لابلای فیلتر وجود داره باعث میشه که این گرد و خاک به منافذ ریز درون کاغذ فیلتر نفوذ کنن و عملا این فیلتر از کار میفته. باد گرفتن درست نیست. اگر میخواید تمیز کنید فیلتر هوا رو، چند تا ضربه به یک قسمتی که خودتونم این گرد و خاک رو استشمام نکنید بزنید. حالا دم در، حالا تو حیاط یا هر جا هستید، با ماسک این کارو کنید چون خیلی این گرد و خاک سمی هستش و با در واقع ضربه زدن به خود فیلتر به سمت بیرون گرد و خاک بیاد بیرون. به این صورت ها من اینجا نمیزنم ها، فقط میخوام نشونتون بدم. به این گونه ضربه زدن شما اون فیلتر تمیز میکنید. البته اگه دیدید میزان گرد و خاک زیاده که باید تعویض کنید. اگر گرد و خاکی نداره و برای اطمینان میخواید این کار کنید، باید با ضربه زدن این کارو کنید. فیلتر کابین رو که این قسمت قرار داره در میاریم. فیلتر کابین هم همینطور بهتره که عوض کنید چون بحث سلامتی خودتون و سرنشینان خودرو هستش. بنابراین ما این فیلتر عوض میکنیم. اگر هم باز نو بود و خیلی تمیز بود و خیالتون خواست راحت بشه، باز هم باد نگید و ضربه بزنید. خب فیلتر هوای جدید ما سر جاش قرار میدیم. مجموعه هواکیش رو میبندیم و بعد از اون روغن موتور رو میریزیم. خب روغنی که من برای این خودرو انتخاب کردم گره در واقع 250 گره API SM هستش و خب راجع به انواع روغن موتور تو خودروی چه روغن موتوری بریزیم من یک ویدیو آماده کردم گذاشتم تو کانالم و این بالا میذارم، لینکش حتما ببینید. تو این خودرو، تو این موتور در واقع شما باید حتما 250 بریزید. API بهتره که SL به بالا بریزید. خب دوستان، همونطور که مشاهده کردید روغن موتور این خودرو رو ما عوض کردیم. خودروهایی که داره موتور X7 هستن. لازم یادآور بشم دقیقا همین ویدیو رو برای خودروی پراید با عنوان 15 اشتباه رایج در تعویض روغن موتور که البته مناسب همه خودروها هستش رو ساختم. اون ویدیو حتما ببینید. در واقع اشتباهات جامعی رو پوشش دادیم و خیلی کمک میکنه به شما که درک بشه. لینکش این بالا میذارم. در پایان هم ازتون خواهش میکنم اگر این ویدیو براتون مفید بوده حتما ما رو دنبال کنید. لایک و کامنت فراموش نشه. برای دوستانتون حتما بفرستید. موفق و مؤید و پیروز باشید.